سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم امروز رو یه بررسی بکنیم ببینیم که امروز چجوری میشه ضرر کرد. دیگه این هم مدل جدیده دیگه. به جای اینکه ببینیم امروز چجوری میشه سود کرد، میخوایم ببینیم که امروز چجوری میشه ضرر کرد و راه جلوگیری ازش چیه و از توش یه سری راز و رمزا و یه راه حلایی برای خودمون پیدا بکنیم. این چارت روزانه طلا هست و چند وقتیه که این پایین یه کفای برابری ساخته شده و به نظر من این پایین رو باید بیاد یه سری بزنه بالاخره. بریم تایم فریم پایین تر ببینیم که اونجا چی میتونیم پیدا کنیم. چون من میخوام ویدیوها زیاد طولانی نشه، خیلی چیزها رو صرف نظر میکنم ازش. خب هفته پیش که یه روندی داشتیم که روز پنجشنبه یه شکست نزولی رو به پایین آخر اتفاق افتاد و این هفته هم که شروع شد، امروز که روز دوشنبه است، میبینیم که باز داره تمایل به پایین نشون میده و حالا این اون کفای برابری بود که اون پایین مشخص کردم و نهایتا این دیلینگ رنج یک ساعتمونه که حالا من در نظر گرفتم. البته دیلینگ رنج قبلی ما اینجا بوده که از این ور یه شکستی ایجاد کرده و حالا اینجا هم یه بریکری ساخته و خورده به اون، از اونجا داره میریزه و این دیلینگ رنج ما شکستی که ازش میخوایم هنوز ندیدیم و اینجا مشکوکه. ولی خب چون توقع داریم به سمت پایین با توجه به استراکچر ما حرکت کنه، اینجا هم توقع داریم که یه شکستی ایجاد بشه. فعلا من اینو یه دیلینگ رنج در نظر گرفتم به این دلیل که اینجا یه سوینگ لو ساخته شده و کندل چهارمی از سومی زده بالاتر. قراردادهای اصلی طلا رو اگر نگاه کنیم که با جی سی شروع میشه، اینجا یه سوینگ لو ساخته شده. این کندل سقفش 324.3، این 324.3. اینجا سقف‌های برابر ساخته شده. ولی خب حالا توی این بروکرهای مختلفی که تو سطح دنیا هست، اینجا اومده بالاتر. حالا فعلا من همین رو در نظر گرفتم که ببینیم چی میشه. امروز یه اندیکاتور هم قراره معرفی بکنم که حالا جلوتر میگم چیه. این کندلاس، حالا در موردش توضیح میدم. امروز ما یه دیلینگ رنجی داشتیم. حالا این سبز دیلینگ رنج یک ساعته هست که مشخص کرده بودم و داشتم بررسی میکردم که ببینم طبق این سقف و کف و این پرمیوم دیسکانتی که اینجا وجود داره چه اتفاقاتی میخواد بیفته و اینجاها دیگه امروز شروع شد، یعنی ساعت شد 12 و خب دیلینگ رنجی که ما تو تایم فریم 5 دقیقه داشتیم که خیلی مهم و به درد بخورم هست، این روشنه هست که علامتش زدم و بریم تو دلش ببینیم چه خبره. میریم تایم فریم 1 دقیقه. از اینجا ساعت 12 شروع شده. این کندل ساعت 12 اینجاست. این از اینجا ساعت شده 12. خب ما اگر تو تایم فریم 1 دقیقه هم میخواستیم دیلینگ رنجمون رو مشخص کنیم، اینجا یه روند قوی داشتیم، اصلاح، شکست و بعدش دوباره برگشته بالا. و یه نکته رو من همینجا بگم. ببینید اینجا ما یه سقفی داشتیم که به عنوان استخر نقدینگی میتونستیم اونو در نظر بگیریم. تو روزایی مثل امروز و هفته‌هایی مثل این هفته که اخبار کم داریم، حالا منظورم به اخبار آمریکاست، مخصوصا روز دوشنبه که روز دوشنبهش هم اخباری نداریم، معمولا توی همچین روزایی قیمت خیلی میتونه روند پرقدرتی نداشته باشه، معمولا نه همیشه. و خیلی وقتا توی سشنایی که مثل سشن لندن امروز داریم، نقدینگی هایی که سر راه هست و میره سراغش برمیگرده، جمعش نمیکنه، مثل همینجا. و ما اگر اینجا میخواستیم طبق حالا هر روشی کار بکنیم و می اومدیم مثلا اینجا یه بریکر در نظر می گرفتیم و اینجا روی بریکر میخواستیم وارد شیم به سمت بالا، یا اینجاها با هر روشی میخواستیم وارد شیم به سمت این سقفی که اینجا وجود داره، این سقف زده نمیشد و قیمت برمیگشت پایین و این کفا رو میزد. دوباره
اینجا میومد کفای برابر میساخت، برمیگشت بالا، دوباره ببینید این سقفایی که اینجا هست اومده بالا دوباره نزده، برگشته اومده پایین، دوباره کفی که از قبل ساخته بود دوباره زده و داره کفها رو بیشتر جمع میکنه، ولی خیلی اصلاحات عمیقی به سمت بالا میده. حالا ما میتونیم چیکار کنیم؟ اینجا به هر روشی که شما وارد میشدید، اگر با تیپی 1 یا 2 خارج نمیشدید برمیگشت حسابتون رو میزد، یا اگر ریسک فری کرده بودید بدون سود خارج میشدید. اینجا چیکار میشه کرد؟ ببینید اینجا یه روند رو به بالا داریم، اومده اینجا یه مقداری گیر کرده، یه سری معاملات انجام شده و بعدش رفته بالا و یهو برگشته پایین و اینجا هم ما هیچ اصلاحی نداریم. این یه روند یه طرف است. بعد برگشته بالا، این تیکه‌ای که اینجا یه معاملاتی توش انجام شده بوده رو رفته بالاش، اومده پایین، رفته دوباره بالاتر نشکسته. یعنی شما اگر اینجا میخواستید یه دیلینگ رنجی در نظر بگیرید، من دارم میام از سمت همینجایی که ساعت 12 شده به بعد رو میخوام در نظر بگیرم، اومدم یکم عقب‌ترش. اگر اینجا رو میخواستید در نظر بگیرید میومد پایین، اینجا وارد میشدید، تیپیتون رو نمیداد، برمیگشت پایین و شما رو درگیر میکرد. شما بهش میگن chasing the price، میافتادید دنبال قیمت، همینجوری قیمت رو دنبال میکردید و گفتید اینجا شکست و دوباره میمدید دیلینگ رنج برعکس در نظر میگرفتید و اون وقت اگر تصمیم داشتید تو بازار بمونید، اینجا رو میتونستید یه دیدگاه نزولی توش داشته باشید، اصلاح، و بعد دوباره از پایین شکسته شده. و اینجا منطقی که توش هست اینه که این بالا، اینجا ما یه معاملاتی داشتیم دیگه، رفته بالا، سقفی که اینجا ساخته شده بوده رو جمع کرده، از بالا یه سری از تریدرها رو انداخته بیرون، بعد برگشته پایین، زیر اینجا هم یه سری نقدینگی که پایینش بوده رو جمع کرده و باز اینجا میبینیم که طبق ویدیوهای قبلی از دو طرف تراکنش‌های بانکی انجام شده و تسویه‌های بانکی انجام شده و حالا میتونیم دیدگاه نزولی داشته باشیم. فقط اگر بیشتر صبر کنیم و این مطالب و این منطق‌ها رو بررسی کنیم و دنبال قیمت ندویم، هی سل و بای بگیریم، هم سرمایه‌مون حفظ میشه، هم دیدگاه بهتری پیدا میکنیم. و بعدش اینجا میدیدیم که باز ببینید اومده اینجا یه سری معاملات انجام شده، اومده از پایین جمع کرده، از بالا هم جمع کرده. این دفعه که از پایین اول جمع کرده، بعد از بالا، بعدش که بعد میرفت بالا چرا نرفته؟ از قبل ما داشتیم اینجا رو بررسی میکردیم و باید طبق همین بریم جلو. اینجا از بالا اول جمع کرده، بعد اومده از پایین جمع کرده. حالا ما میتونستیم این دیلینگ رنج رو در نظر بگیریم و ببینیم اینجا داره چه اتفاقی میفته. حالا دیگه دوباره همینجوری پشت هم اینا رو بررسی نمی کنیم، همین دیلینگ رنج رو میگیریم و بررسی میکنیم ببینیم در ادامه چه اتفاقی میفته. یکی از تصمیماتی که ما باید همیشه بگیریم اینه که سریع نخوایم تون وارد بشیم و هی بخوایم معامله بکنیم. بیشتر باید بررسی کنیم و کمتر باید معامله کنیم. این جمله طلایی ویدیو امروزه. و اینجا وارد گرون فروشی و پریمیوم شده و بعدش دوباره یه شکست نامعتبر به سمت پایین داشته. بعدش که اصلاح میده ما این شکست نامعتبر رو باهاش دیلینگ رنجمون رو اکستند میکنیم و میبینیم که اینجا ما یه میتیگیشن بلاک داریم. چرا اینجا رو به عنوان بریکر در نظر نگرفتیم؟ اینجا یه روند یه طرفه بوده، بعد اینجا اومده از بالا شکست ایجاد کرده، اصلاح داده و بعدش باید میرفته بالا ولی نرفته، اینجا فیلیر سوینگ ایجاد کرده و برگشته از پایین شکسته. پس اینجا جایی بوده که روند تصمیمات و روند قیمت تغییر کرده و بعدش اومده اینجا یکی از جاهاییه که میتونید استاپ بخورید. اون ویدیو هفته پیش که تو باشگاه بودم یه استاپ خورده بودم و اینجا در نظر بگیرید قشنگ همون اتفاق افتاده. اینجا ما یه فیر ولیو گپ داشتیم، در عین اینکه یه میتیگیشن بلاک اونجا داریم، اینجا یه فیر ولیو گپ داریم که قیمت واردش نشده، اومده از پایین به ظاهر شکسته. تو چه ساعتی شکسته؟ ساعت 12 که روز جدید از دیدگاه ایپدا شروع میشه.
شکسته به پایین، بعدش برگشته اومده هم توی میتیگیشن بلاک هم توی فر ولیو گپ. بدنه ها رو ببینید به فر ولیو اعتماد کرده و احترام گذاشته. در عین حال توی میتیگیشن بلاک ما هم بوده و بعدش شکسته اومده پایین و بعدش که برگشته پایین ما اینجا یه استخر نقدینگی داشتیم که اینجا میتونستیم سل بگیریم. حالا که این اتفاقات رو دیدیم و اینا رو بررسی کردیم و دیلینگ رنجمون هم اکستند شده، اینجا هم اومده دوباره اکستند شده، ما میتونستیم اینجا وارد معامله بشیم و حالا یه کمی از سقف این میتیگیشن بلاکمون بالاتر رو در نظر بگیریم و زیر همین لویی که اینجا هست بهمون تیپی نزدیک 3 رو میداده و اینجا زیر این لو تیپی 4 بهمون میداده و زیر این لو هم تیپی 5 بهمون میداد. میتونستیم همین یه تیکه رو وارد چیم و با توجه به چیزایی که اولی ویدیو گفتم از معامله کردن در امروز خارج بشیم، حالا یا با تیپی 2 3 4 5 هر کدوم، یا اینکه زیر هر کدوم از این لوها یه تیکه از پوزیشنمون رو خارج میشدیم. و یه جایی که میتونستیم استاپ بخوریم اینجا بوده که ما میتونستیم اینو به عنوان اوردر بلاک در نظر بگیریم و بگیم قیمت اومده خورده به این اوردر بلاکه، بدنه به سی ای اوردر بلاک احترام گذاشته، بعد شکسته به پایین و بعد که برگشت اینجا به این اوردر بلاک جدیدمون و از اینجا میخواسته بریزه، ما اینجا وارد بشیم، استاپمون رو بذاریم پشت همین اوردر بلاک. دقیقاً توی اون باشگاهی که هفته پیش بودم همچین استاپی رو خورده بودم و بعدش توقع داشته باشیم که حداقل قیمت بیاد زیر این و اینجا ما استاپ میخوردیم. به دلیل ندیدن این فر ولیو گپ و این میتیگیشن بلاکی که اینجا داشتیم و اینجا اومده فقط یه نقدینگی ایجاد کرده، ما با این پوزیشنی که اینجا استاپ میخوردیم خود ما هم نقدینگی بودیم چون استاپمون پشت این بود و ما هم بای ساید لیکویدیتی بودیم، میومد ما رو مینداخت بیرون و بعدش برمیگشت پایین. دوباره اینجا این نقدینگی رو اومده جمع کرده، باز اومده اینجا یه میتیگیشن بلاک ساخته. ببینید بعد از جمع کردن نقدینگی اومده اینجا اصلاح داده و باید باز می اومده پایین تر ولی نیومده، رفته بالاتر. اینجام جایی بوده که دوباره تصمیم برای تغییر روند ایجاد شده و بعدش برگشته بالا، اومده توی میتیگیشن بلاک و از اینجا به سمت بالا حرکت کرده و باز هم این سقفی که ما اینجا از قبل مشخص کرده بودیم اومده بالاش رو جمع نکرده. حتی خود این سقفی که اینجا داشتیم و که من به عنوان ماینر بای ساید لیکویدیتی یا لیکویدیتی مینور در نظر گرفته بودم، باز نیومده جمع کنه. ببینید باز ما اگر اینجا میخواستیم وارد بشیم روی سی ای مثلا این میتیگیشن بلاک با یه مقدار فاصله وارد بشیم، روی همین سقف میتونستیم پوزیشنمون رو ببندیم و تیپی 3.5 بگیریم و یا روی مثلا این سقفایی که اینجا هست تیپی 5 بگیریم یا ثبت میکردیم تا به این بالا بخواد برسه و تیپی 6 رو بهمون نمیداد. بهترین راه توی کلاس‌های خصوصی و ویدیوهایی که الان ازش هست میشه تهیه کرد، مدل‌های خروج رو من توضیح دادم. اینجا اگر طبق اون مدل‌های خروج می‌خواستیم روی همین اولین سقف خارج بشیم یا تیکه تیکه روی این سقفایی که سر راه هست خارج بشیم، قطعاً باز اینجا هم با اعتماد به این میتیگیشن بلاکی که اینجا هست میتونستیم سوده باشیم و بعد می‌بینیم که باز اینجا اومده این نقدینگی هایی که سر راه بوده رو چند تاشو جمع کرده و بعد از جمع کردن این نقدینگی ها اینجا دوباره یه دونه میتیگیشن بلاک برامون ساخته و ما توی هر کدوم از اینا میتونستیم وارد بشیم و هر کدوم از این تیکه ها رو بگیریم. تو روزهایی که مثل امروز و هفته هایی که مثل این هفته هست با دیدگاه های کوچیکتر و تیپی های 1 و 2 و حتی بعضی وقتا اگر خیلی فرض بخوایم عمل کنیم یا تیکه تیکه خارج بشیم تیپی های 3 و 4 و 5 هم میشه گرفت و میشه با سود ده بود. ولی در کل وقتی که میایم نگاه میکنیم میبینیم قیمت توی این محدوده گیر کرده بود و حالا اینجا تازه ازش خارج شده، وارد این فر ولی گپی که تو تایم فریم 1 ساعتمون هست شده و خیلی اینجاها میتونیم با دنبال کردن قیمت استاپ بخوریم. شما فکر کنید ما اینا رو در نظر نگیریم؟
و برای خودمون یه دیدگاهی ایجاد کنیم و اینجا بیایم دنبال کنیم قیمت رو، بگیم اینجا یه دیلینگ رنجی برای ما ساخته، اینجا شکسته به بالا، اصلاح نداده به پایین، یک کم اینجا گیر کرده، دوباره شکسته به بالا، اینجا که اصلاح داد، اینجا من بای بگیرم استاپ میخورم. استاپم کجاست؟ این زیره، میاد اینجا استاپ منو میزنه، بعد میگم اشتباه شد، حالا باید برگرده بیاد پایین، حالا میخواد بیاد پایین، اینجا رو شکست، بعد که برمیگرده بالا اینجا رو در نظر بگیریم به عنوان یه دیلینگ رنج. اینجا یه شکست رو به پایین داریم دیگه، اینجا سل بگیریم به هوای این که میخواد بیاد پایین، میاد استاپمون رو میزنه، اینجوری درگیر میشه آدم. بعد میگیم که ای وای اینجا استاپ من خورد، قیمت نیومد پایین، میخواد بره بالا. بعدش که برمیگرده از اینجا میاد پایین، شما طبق این دیلینگ رنج از اینجا تا اینجا خرید میکنید، به سمت بالا نمیره، برمیگرده استاپ شما رو میزنه و اینجوری شما میافتید تو تله جبران، از مدیریت سرمایه خارج میشید و اینجا باز دیگه خدا میدونه که میخواد چه تصمیمایی بگیریم و نهایتا میگین نه میخواد بریزه پایین. اینجا که برگشت بالا یه دفعه این کندل رو زد، شما سل میگیرید، استاپتون رو میذارید این پشت، اون لحظه شما سرتون رو چسبوندید به مانیتور و دیگه اینجاها رو و این روندی که اینجا دیلینگ رنجی ساخته شده رو دیگه نمیبینید. فاصله آدم اون موقع با مانیتور چند سانته، انقدر که اومدیم جلو و درگیر این اتفاقات شدیم. این از این. بریم سراغ اون اندیکاتوری که میخواستم مشخص کنم. یه اندیکاتوری هست به نام ICT HTF Candle High Time Frame Candles و تو پرانتز هم نوشته FADI. یکی از شاگردای مایکل هست، یه خانومی به نام لومی ترید هست که اونم هر روز لایو میذاره و تو لایوش قیمت رو بررسی میکنه و معامله میکنه و اینا. اومده یه اندیکاتوری خودش ساخته، خودش این کارا رو هم انجام میده که شما میایید توی همین تایم فریمی که هستید میتونید چند تا کندلی که تعیین میکنید رو، مثلا اینجا روی 10 تا کندل، این ستون دوم تعداد کندلاییه که میخواین و این ستون اول تایم فریمیه که میخواید. مثلا من گذاشتم روی تایم فریم 3 1 ساعته. توی این قسمت میاد، حالا بذار من برم تو تایم فریم 5 دقیقه، چند تا کندلی که شما مشخص میکنید از تایم فریمی که مشخص میکنید و اینجا بهتون نشون میده. مثلا تو تایم فریم 5 دقیقه 1 دقیقه وقتی که من هستم میتونم 10 تا کندل قبل تایم فریم 1 ساعته رو ببینم و میتونم تایم فریم های دیگر هم داشته باشم. مثلا ببینید من اینجا زدم تو این قسمت تایم فریم 1 ساعته 10 تا کندل آخر رو نشون بده. میتونم اینا رو هر کدومو که خواستم رو بذارم و هر تعداد کندلی که خواستم رو بذارم و اینجا میتونم کندلا رو حالا برای خودم شخصی سازی کنم. فاصله ای که کندلا میخواد از چارت من داشته باشه رو بذارم. مثلا ببینید اینجا رو میذارم رو 50، این میاد نزدیکتر به کندلای من. ببینید فاصله‌اش رو میتونم کم و زیاد کنم و خیلی به نظر من چیز جالبیه. ما میتونیم 2 تا تایم فریم یا چند تا تایم فریم، حالا اگه نخوایم زیاد شلوغ شه، 2 تا تایم فریم رو با هم دیگه توی همین چارتی که داریم نگاه میکنیم داشته باشیم و میتونیم فر ولیو گپ ها رو و وایدار هم حالا توی تنظیماتش مشخص بکنید، اینجا براشون رنگ بذارید و حالا مثلا ببینید من اینجا فر ولیو گپ ها رو خاموش میکنم، این دوتا میپره. حالا چیزای دیگه هم داره که من حالا چیزایی که خودم می‌خواستم رو روش در نظر گرفتم. این هم خیلی میتونه کمک کنه. شما 2 تا تایم فریم رو با هم میتونید یه جا داشته باشید و چارتتون هم تقسیم بندی نمیشه که مثلا چند تا چارت بخواید داشته باشید، چارت اصلیتون کوچیک بشه. از این جور چیزا گفتم اینم جالبه چون دیلینگ رنج 1 ساعته و تایم فریم 1 ساعته برای دی ترید کردن خیلی مهمه. اینم در این کنار میتونیم داشته باشیم و خیلی میتونیم ازش استفاده بکنیم. امیدوارم که این ویدیو امروز هم براتون مفید بوده باشه. تا جلسه آینده و ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.